گزارش رسانه های عربی از یورش مسلحانه نظامیان مالکی به اشرف، اول سپتامبر 2013، دهم شهریور 92. تلویزیون الجزیره: در تهاجم نظامی به کمپ اشرف شماری از اعضای مجاهدین خلق ایران، اپوزیسیون رژیم ایران، کشته و مجروح شدند. هنوز تعداد کامل قربانیان که در جریان تهاجم به قرارگاه کشته شده اند شناسایی نشدند. نزدیک به 100 تن از اعضای سازمان مجاهدین در این قرارگاه بر اساس توافق چهارگانه با دولت عراق و ملل متحد برای تسلیه دارایی‌های ویژه متعلق به آنها باقی مانده بودند. تلویزیون تغییر: نیروی نظامی مالکی که به کمپ اشرف یورش برده است، اعضای مجاهدین مستقر در اشرف را به شیوه اعدام با شلیک گلوله به آنها به شهادت رساندند و تعداد زیادی زخمی و ربوده شدند. یک نیروی نظامی مالکی به کمپ اشرف، محل اقامت شماری از اعضای سازمان مجاهدین خلق ایران، یورش برد و تعدادی را کشته و زخمی کرد. این در حالی است که حضور پناهندگان ایرانی در کمپ اشرف بر اساس توافق بین آمریکا و یونامی و دولت عراق بوده است. تلویزیون البابلیه: کمپ اشرف مورد تهاجم نیروهای نظامی مالکی قرار گرفت که منجر به کشته و مجروح شدن تعداد زیادی از ساکنان آن شد. گروه‌های مسلح به دستور مالکی در نیمه شب گذشته دست به تهاجم به این کمپ زدند که تا سحرگاه امروز ادامه داشت. مقاومت ایران خواستار دخالت فوری سازمان ملل برای جلوگیری از استمرار ارتکاب کشتار علیه ساکنان اشرف و لیبرتی شد. تلویزیون بغداد: نیروهای نظامی مالکی به کمپ اشرف، محل اقامت اپوزیسیون ایران، سازمان مجاهدین حمله کردند. خبرها حاکی از کشته شدن اعضای مجاهدین خلق و مجروح شدن ده ها تن در تهاجم نیروهای نظامی مالکی به کمپ اشرف است. خبرگزاری نینا، خبرگزاری اصلی عراق: یک نیروی وابسته به لشکر 36 ارتش عراق تحت امر مالکی که با نیروهای سواد تقویت شده بود، صبح امروز با انواع سلاح‌ها به کمپ اشرف، محل استقرار مجاهدین خلق، حمله کرد که منجر به کشته و مجروح شدن ده ها نفر شد.